اسب تورین. شاهکار بلاتار یا مرثیه‌ای برای زوال بشریت. آیا تا به حال به روزهای پایان بشریت فکر کردین؟ اگر جهان به انتهای خودش برسه، چه اتفاقی میفته؟ فیلم اسب تورین ساخته بلاتار ما رو به دنیایی تاریک و سرد میبره. جایی که زوال در هر قاب اون موج میزنه. این فیلم یک تجربه فلسفیه که مخاطب رو وادار به تأمل درباره چرخه زندگی و مرگ و همینطور معنای زندگی میکنه. اسب تورین در سال 2011 توسط بلاتار ساخته شد. داستان فیلم از یک رویداد واقعی الهام گرفته شده. در سال 1889 فریدریش نیچه، فیلسوف مشهور، در تورین پس از دیدن ضرب و شتم یک اسب توسط صاحبش دچار فروپاشی روانی شد و دیگه هیچگاه صحبت نکرد. اما بلاتار به جای روایت داستان نیچه به سراغ اسب و صاحبانش میره تا جهانی رو در مقابل دیدگان مخاطب قرار بده که در حال زوال و نابودی. داستان این فیلم ساده است. یک پیرمرد با دخترش در محیطی بیابانی و بادخیز زندگی می‌کنند. و روزها رو با کارهای تکراری مثل غذا خوردن، آب کشیدن از چاه و مراقبت از اسب سپری می‌کنند. اما وقتی اسبشون از حرکت باز می ایسته، شرایط زندگی به تدریج سخت‌تر و غیر ممکن‌تر میشه. فیلم درباره زوال بشریت، طبیعت و انسان هر دو در مسیری قرار دارند که به نابودی منتهی میشه. اما چیزی که این فیلم رو از فیلم‌های دیگه متمایز میکنه، چرخه بیپایانیه که شخصیت‌های فیلم در اون گرفتار شدن. کارهای روزمره تکراری بدون اینکه هیچ تغییری در زندگیشون دیده بشه. یکی از بزرگترین دلایل ماندگاری فیلم اسب تورین سبک بصری این فیلمه. بلاتار در این فیلم از چندین تکنیک خاص استفاده میکنه تا حس سنگینی و پوچی رو به مخاطب القا کنه. هر قاب فیلم مثل یک نقاشیه که سردی و بیزمانی جهان فیلم رو نشون میده. در این فیلم صحنه‌هایی وجود داره که بیش از چند دقیقه بدون برش ادامه پیدا میکنه. این تکنیک به مخاطب اجازه میده در چرخه تکرار و سکون زندگی شخصیت‌ها غرق بشه. نورپردازی و استفاده از عناصر طبیعی، باد، سکوت و نور طبیعی به فیلم حالتی مینیمالیستی و بی‌رحم داده.
یکی از صحنه‌های کلیدی فیلم زمانی که پیرمرد و دختر به بیرون از خونه نگاه می‌کنند و باد بیوقفه در حال وزیدنه. این صحنه نه تنها از نظر بصری زیباست، بلکه نمادی از بی‌پایانی و بی‌معنایی چرخه زندگی. شخصیت‌های فیلم عملاً نماینده مفاهیم فلسفی فیلم هستند. پیرمرد نماینده نسل قدیمه که با کار و تحمل سختی‌ها زندگی می‌کنه. زوال جسمانی اون نمادی از فرسایش بشریت. دختر اما نماد نسل جوانه. نسل جوانی که امیدشون رو از دست دادن. سکوت دختر و اطاعت بیچون و چراش نشون دهنده آرزوهای از دست رفته و اهداف انسانیه. اسب اما شاید مهمترین نماد فیلم باشه. اسب نمادی از طبیعت، زندگی و حتی بشریت که از حرکت باز میمونه و سرانجام تسلیم مرگ و زوال میشه. این فیلم به سوالات عمیق فلسفی میپردازه. آیا زندگی صرفاً یک چرخه تکراری و بیپایانه؟ فلسفه نیچه در جای جای فیلم دیده میشه. ایده بازگشت جاودان که زندگی رو به چرخه‌ای بیپایان از تکرارها تبدیل میکنه، در کارهای روزانه شخصیت‌ها کاملاً نمایانه. اسب تورین تجربه‌ای فلسفیه که مخاطب رو به چالش میکشه. بلاتار با استفاده از سبک بصری منحصر به فرد و داستانی مینیمالیستی تصویری از زوال و پوچی رو به نمایش میگذاره. این فیلم به ما نشون میده که حتی در تکرار و خاموشی زندگی چیزی عمیق‌تر نهفته است. پرسشی که هر یک از ما باید بهش پاسخ بدیم. نظر شما چیه؟ اسب تورین رو میتونیم یک شاهکار سینمایی بدونیم یا صرفاً فیلمی خسته کننده و مبهمه؟ نظرتون رو در بخش کامنت ها برامون بنویسید.